بسم الله الرحمن الرحیم. یا من ارجوه لکل خیر. الهی به امید تو، نه به امید خلق روزگار. سلام خانم ها، آقایان محترم، بنده های خوب خدا، هم نفس یاد خدا. الهی که خوب باشین، قبول بشه طاعات، عبادات، بندگی هاتون تا اینجا ماه خدا رجب المرجب. فرمودن رجب نام نهری است در بهشت. هر کس یک روز از ماه رجب را روزه بدارد، از آن نهر بیاش آمد. الهی که من و شما سیراب بشیم فردای قیامت از نهر رجب به برکت روزداری و طاعت و بندگی در این ماه و صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. سلام علیکم و رحمت الله. استاد محمدی شاهرودی عزیز و گرانقدر، خیلی خوشحالم از زیارت. سلام علیکم و رحمت الله. بنده هم خوشحالم که در خدمت شما مخلصیم. ما خدمت شما هستیم. بیننده و با افتخار. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. عرض سلام و اراده دارم محضر دوستان عزیز بیننده و آرزوی سلامتی، طول عمر، توفیقات روزافزون، آرزوی قبول طاعات، عبادات، اعمالی که در این ماه شریف انجام میدن، استغفارهایی که میکنن که باعث تزکیه نفس و باعث پاک شدن میشه که لیاقت شرکت در اون ضیافت الهی رو پیدا بکنن که اون ضیافت عجیب ضیافتی است. شاید بعدها انشاءالله در اون ضیافت هم چند جمله صحبت کردیم که اون ضیافت چه ضیافتی است. انشاءالله خدا همه رو قبول کنه. خدای متعال شاکرم که توفیق نصیب شد خدمت شما عزیزان باشیم. انشاءالله که گفتنمون، شنیدنمون، بحثامون همش ما رو یک قدم به فهم معارف دین نزدیک کنه که اگه این اتفاق بیفته بسیار ارزشمنده. پیغمبر فرمودن اگر انسان اگه بابی از ابواب علم به روی انسان باز بشه براش ارزشمندتر از این که کوه ابوقبیس که اطرافش بزرگترین کوه، اون بخش اعظمش از بین برده، ولی به هر حال اون کوه بلندترین کوه اطراف مسجد الحرام هست. اما اگه اون کوه طلا بود و در راه خدا انفاق میکرد، باز ارزشش از این یک باب علم که یاد گرفته، توی که از برنامه شرکت کرده و یه چیز یاد گرفته، این ارزش از این که اون کوه ابوقبیس طلا باشه در راه خدا انفاق بکنه بیشتره. تا اولش اینه که کسی که دنبال علم هست، من طلب العلم داره که قیام اللیل ها و صیام النهار ها. این مثل کسی مونه که شب تا صبح نماز خونده، روز هم روزه گرفته. طالب علم حدیث دو بخش داشت. بخش اولش این بود که من نگفتم این که شبش به نماز گذشته و روزش هم با روزه. بعد ادامه داره که یک باب به انسان باز میشه از انفاق کوه ابوقبیس که طلا باشه پیش خدا عزیزتر و بیشتر. خب حالا این برنامه که ما خدمت دوستان هستیم اگر دست ما رو بگیره و قدمی به سوی علم پیش ببره، این ارزشمند هست و انشالله که این اتفاق بیفته. الهی آمین. یادم میاد هفته گذشته به مناسبت شروع ماه رجب المرجب و بهار عبادت و بندگی فرمودین که رجب و شعبان تزکیه و تحلیه است و مهیا سازی، آماده سازی برای حضور در ضیافت الله. گل و قلب ضیافت الله هم شب قدرشه که ما باید درکش بکنیم. بنابراین اگر که شب قدر هم بهترین اعمالش و گل اعمالش تفکره، یعنی باز بحث علمه، کسب معرفته. یعنی اگر تو میخوای شب قدر هم اونجا یه چیزایی به اندوخته های ذهنی و معرفتیت اضافه بشه، باز باید قدر این روزهای رجب المرجب و شعبان المعظم رو بیشتر بدونی تا اونجا بتونی نتیجه خوبی داری. بله درست. انشاءالله که این اتفاق بر همون بیفته. خب عرضم حضور شما که اگه خاطر شریفتون باشه بحث ما رسید به پیرامون عدل صحبت میکردیم، نگاه هایی که به عدل و اشکالاتش وجود داره. پاسخ حکمای اسلامی رو فرمودن که دو وجه داشت، بخش تفاوت و تبعیض و بخش بدیها و شرور. رسیدیم به بدیها و شرور. دو نکته رو فرمودن استاد محمدی شاهرودی که اینکه اساساً بدیها و شرور وجود خارجی ندارن و در واقع ماهیتشون عدمیه. به طور مثال شب چرا هست؟ چون روز نیست. تاریکی نتیجه عدم حضور نور هست و بدی
نتیجه عدم خوبی ها هست و وجود نداره. ثانیاً اگر بگیریم هم حالا وجود داشته باشه، وجودش مطلق نیست، وجودش نسبی است. مثل زهر مار مثالشون یادم میاد که برای خود مار وسیله دفاعی و چقدر آثار و برکات داره، ولی مثلا برای ما نه. میکروب ها و بقیه چیزهایی که در طبیعت وجود داره. تا اینجا اگر اشتباه گفتم تصویر کاملا درسته. بفرمایید. گام سوم اینه که حالا فرض کنیم که شر وجود دارد و فرض کنیم شریعت هم مطلقه. یعنی اون که گفتیم نسبی حالا نسبی هم نیست، اصلا وجود داره، مطلق هم هست. آیا میشه نظام رو از این بدی ها جدا کرد؟ یعنی بخوایم جدا تفکیک کنیم، بگیم این بدی ها رو بذار کنار، یه نظامی بسازیم اونجوری خودمون فکر میکنیم بله که این بدی ها توش نباشه. مثلا فرض کنید که ما میکروب ها رو کنار بذاریم، ویروس ها رو کنار بذاریم. خب با این کار چیکار کردیم؟ یه شاخه از علوم رو کنار گذاشتیم، امتحانا رو کنار گذاشتیم. اگر برفرض که بشه کارش کردیم حالا میکروب به خود که شر نیست، خاطر اینکه منشأ شر میشه، منشأ بیماری میشه. بیماری هم گفتیم که ماهیتش ماهیت عدمی است. میشه این تابلویی که ما الان ایراد داریم بهش، میگیم اینجا این خط کجه، خط راست خب بهتر از خط کج. چرا باید این خط کج باشه؟ چرا اینجا این رنگ تیره، خب رنگ صورتی، رنگ روشن، رنگ سفید که بهتره. پس این رنگ‌های تیره رو کلا حذف کنیم، خطوط کج و موج رو هم از این تابلو برداریم. آیا تابلو باقی میمونه؟ خب الان ما داریم همین کار میکنیم تو دنیا، که مگه نمیگیم مستکبرین و نمیدونم ظالمان و کافران، و الان مگه نمیگیم اسرائیل شر مطلقه؟ مگه تمام تلاشمون نمی کنیم که از صفحه روزگار محوش کنیم؟ میگیم صفحه روزگار جای وجود چنین غده سرطانی و اینها نیست. پس این چجوری اینو محو کردید و وقت خوب میمونه، وقت دنیا باقی میمونه. راهش چیه؟ راه این که شما اختیار رو بگیرید ازشون. چون باز اسرائیلی پیدا میشن دیگه. این اسرائیل نابودش کردید، دیگه اسرائیل پیدا نمیشه. چرا اسرائیل نماده از تفکر ظالمانه، یعنی جای دیگه ظلم. شما فقط یک راه دارید، اختیار از انسان ها بگیرید. انسان باقی میمونه، نه دیگه میشه فرشته، نه یا میشه سنگ. و تا موقعی که اختیار در انسان هست، خب بعضی ها ظالم میشن، بعضی ها اون تحت در واقع با هم ریختن کل این تابلوه که هیچی نمونه دیگه. کل تابلو ما به ظاهر که نگاه میکنیم میگیم که در اروپا موقع گفتن که این روباها چه به درد میخورن، میان مرغامونو میگیرن، نمیدونم اذیت میکنن. اینها تفنگو برداشتن و افتادن به جون این روباها، شکار کردند و مستأصلشون کردن، ریشه‌کن کردن روباها رو. خب اینها این خط کج رو پاک کردن. نتیجه چی شد؟ تعداد خرگوش ها که این اکوسیستم با خرگوش ها تنظیم میشد دیگه، رو این چیزا روباها خرگوش ها رو میخوردن و خرگوش ها نسلشون زیاد نمیشد. انقدر نسلشون زیاد شد که پر شدن، آمدن شروع کردن درخت‌ها رو پوست کندن و کل مزرعه رو داشتن نابود میکردن. دیدن اروپایی‌ها که رفتن یه خط و کج رو پاک کردن، کل تابلو به هم ریخت. دوباره اومدن روبا کشت کردن تا بیان تو اکوسیستم و ما بذار که نگاه میکنیم میگیم که حالا اینا رو برداریم. میشه برداشت؟ اگه اینا رو برداشتیم باز نظام باقی میمونه. این شعر شبستری شعر قشنگی است. جهان چون خد و خال و چشم و ابروست، که هر چیزی به جای خویش نیکوست. اگر یک نقطه را برگیری از جای، خلل یابد همه عالم سراپای. یک گوشه این تابلو دستکاری کل تابلو با هم میریزه، تابلو باقی نمیمونه. زیبایی تابلو و عظمتش، حکمتش، نمیدونم اون اتقان و استحکام و عادلانه بودنش به همینه که تابلو باشه. یه ذره یه شبهه‌ای وارد شد. جهان چون خد و خال و چشم و ابروست رو در جایی داریم میفرماییم که هر چیزی جای خودش، و اون سیاهیه و اون تاریکیه و اون تباهیه و اون چرکه و اون میکروبه و اون ویروسه و اون صهیونیسته سر جاشونن. پس ما نباید کاری با اینا داشته باشیم، نباید بریم به سمت اینه که اینا از اونا اصل وجودشون شر نیست، اونا ماهیتشون شره. خب از لحاظ وجودی چون وجود خیره. اون کافرترین کفار هم وجودشون نوره.
اون ماهیتش، اون سوء استفاده از اختیار، اون عدم ها هستن که اونو شرع میکنن. تصمیم ها و اون هم محدودیت ها، عدم هایی که عرض کردم. بنابراین اینجوری نیست که بیم اینا از بین ببریم. اگه بتونیم از بین باید ببریم، تا بتونیم باید از بین ببریم. مثلا تکلیف و این هم با همون انسانیت انسان برمیگرده. در قرآن میفرمایه که فمن اعتدی علیکم فاعتدوا علیه مثل ما اعتدی. تعدی میکنه شما بهش تعدی بکنید، بعد در مقابلش بیست. آقا یه گروهی هستن در طول تاریخ هم فکر کنم بودن، همین علم هستن که میگن آقا به هیچ کس نباید آزاری رسون، ما چی کاریم خدا خودش میدونه. و به خاطر همین مثلا میگم کار امام حسین اشتباه میدونن، کار فلان اشتباه، یا میگن نمیدونم مثلا دنبالی هست آقا به یه مورچه آسیب نباید رسون، به اونم رسون. انسان ها حالا اون زد کش اون نمیفهمن که نباید فلان، میدونید یه ذره اینجوری فکر میکنن. میگم یه وقت اینجوری برداشت نشین که فرمایش شما که این همون چیزی در مسیحیت گفته میشه. شما اولا ببینید که آیا اونها این اندیشه رو عمل میکنن. در انجیل داریم یکی سیلی به صورت راست شما زد سمت شب برید که بزنه. دست شما در نکنید که از این طرف بزن. میخواست قبات رو ببره، ردا هم بدید ببره. چیز بینوایان رو دیدی؟ اون فیلم بینوایان، اون رمانش خیلی عالی است. اول من دوره شاه خوندم اون رمان رو. جالبه. آره اونجا میبینید که دزد اومده تو کلیسا، بخشی از اموال کلیسا رو دزدیده. پلیس دستگیرش کرده، برش گردونده. کشیش میگه خب بیا بقیه‌ش هم ببر دیگه، بقیه‌ش هم بردا ببر. این معناش اینه که انسان انزلام داشته باشه. وقتی اون انسان نیست، پس اون میل قوه غضبیه رو برش در وجود ما قرار دادن. یعنی دوشه یک افراط ما داریم که یهودیت باشه. میگن اگه مثلا فلسطینی سنگ شما پرتاب کرد، شما اونجا رو با بمب نابود کنید. ببین در این طوفان الاقصی دارن چیکار میکنن؟ شهر رو با خاک یکسان، بمب های چند تونی میزنن سر مردمی. که این افراطه. خب یه رزمنده باش، ما جنگیدیم با اون رزمنده بجنگید. حد اعتدال، دین وسط. بنابراین اون از کنم که این که ما افراط رو رهاش کنیم، نه خیر، باید بزنیم تو سرش. فمن اعتدی علیکم فاعتدوا علیه بمثل ما اعتدی. ولی تجاوز نکنید. بازم رسیدیم به اعتدال. جالبه. بله. بازم رسیدیم به اعتدال که از عدل و عدالت. بله، زیاده روی نکنید. حتی اینجا هم زیاده روی نکنید. اون مقداری که او تعدی کرد شما هم در مقابلش تعدی کنید. با کلوخ انداز را پاداش سنگ است. همین که گفتن که آقا رهبر معظم انقلاب فرمودن که زمان بزن در رو گذشته، بزنید میخورید. این حرف اسلام درست. در زمان سابق، در زمان اون شاهان سابق میزدن، میگرفتن، اشغال میکردن، از ما جدا میکردن. ایرانی که شکل شیر بود به گربه تبدیلش کردن. اون شیر با همه عظمتش الان چی شده؟ یه گربه شده. چرا؟ چون اینها اون که ما باید بیستیم در مقابل ظلم، ما زیر بار ظلم اینو میشن. گفتن بحرین رو ولش کن. شاه گفت خب یه دختری داشتیم شوهرش دیدیم که گفت دختر داشتیم شوهرش داشتیم. افغانستان رو رها کرد، جهادی رو رها کردن. خب ما البته گربه شده بود، الان دوباره در شرف شیر شدن. الان الحمدلله رب العالمین. الان از شیر هم بزرگتر میشه. از شیر هم داره با تربیتش هم بزرگتر میشه. ما یه فاصله بگیریم و برگردیم، بعد دوباره برمیگردیم به اون مسیر باش اصلی بحثمون. بفرمایید. خواهش می‌کنم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. خب فرمودین که گیریم اگر که وجود مطلق هم داشته باشن بدیها و شرور، همینطور پله پله میریم عقب، میبینیم نمیشه، اصلا نظام خلقت به هم میریزه. اگر بدیشون بد باشن، یک مطلق باشه، دو نمیتونیم جدا کنیم. بخوایم جدا کنیم کل نظام از بین بردیم. بخوایم این خطای کج و موج را بخوایم ابرو راست کنیم، نمیشه. چقدر زشت میشه. اگه ابرو انسان ها صاف میشد چی میشد؟ زیبای ابرو چیه؟ به اینکه شکلی داشته باشه، انحنایی داشته باشه و خمی داشته باشه. خب پس اینم نکته سوم شد که این اون چیزی که ما می‌گیم بدی از نظام آفرینش تفکیک ناپذیره.
نمیشه از نظام جدا شد. بله. که جدا کردیم کل نظام رو از بین بردیم. حالا فرض کنیم که اینا باشه، فرض کنیم شرعیتشون فرض کنم که ماهیت عدمی نباشه، فرض کنیم که مطلق باشه، فرض کنیم که قابل انفکاک باشه. آیا اون اسمش چی شر فایده نداره؟ مثلا شما میگید فرض کنیم که بیماری مثلا شره، با اینکه ماهیت عدم فرض کنیم که بیماری شره، آیا این بیماری فایده نداره یا ده ها فایده داره؟ برای شخص بیمار، برای دیگران، برای پزشک، برای ده ها فایده تو این بیماری هست. این بیمار از خواب غفلت بیدار میشه، به خدا برمیگرده، تضرع پیدا میکنه. تو این امتحان لحظه به لحظه که این بیماری تحمل کنه گناهانش پاک میشه. اینا فایده های بسیار عظیمی است. ما شاید اینجا که میکنیم خدمتشون عرض دیگران که این بیماری میبینن عبرت میگیرن، حواسشون جمع میکنن، علم پیشرفت میکنه، علم روانشناسی، علم پزشکی، علم خیلی از علوم با این بیماری رشد میکنن. پس یه بیماری که ما شر میبینیم منشأ خیرات فراوانی است، دنبالش نیستیم، ولی وقتی که پیش میاد برکات هم داره. بله حالا اون که ما نه گفتیم که اصل که عدمی است. حالا با فرض اینکه اینا رو صرف نظر کنیم، این که به وجود اومد، این در ابعاد مختلف من سه چهار تا عرض کردم. بله. مثلا بعد معنویش این بلاها فایده‌های بسیار زیادی داره. اگه این بلاها نبود انسان هرگز به اون مقامی که شایسته انسان هست نمیرسید. داشتم فکر کردم حتی همین بلای اسرائیل و صهیونیست هم بالاخره باعث رشد، باعث کمال جهاد، بالاخره شهادت آخرش نمیدونم وقت باعث میشه که این غده سرطانی پنهان خودشو آشکار کرده. الان مثلا باعث آگاهی سازی مردم دنیا داره میشه. همینطور دنیا فهمیدم کسی که از کنم که کسی بی وجود جرأت نمی‌کرد اسمشون ببره، حالا حکم جلبشون تو آره خیلی جالب بود. خیلی مهمه که اینا کسی جرأت می‌کرد بگه چشم اسرائیل ابروست. آره یه سری کشورهای اروپایی هم گفتن ما اجرا می‌کنیم، یعنی اگه بیاد اینجا می‌گیریم میندازیمش زندان. اتفاق گفتن اجرا به اتفاق اروپا، عموما اروپایی‌ها گفتن اجرا می‌کنیم. اروپا کشور دیگه آمریکا واکنش. خب اینا برکاتی است، اینا فایده‌هایی است که برای مسائل وقت بخواد فهرست بشه یه فهرست بلند بالایی میشه. فایده‌های مادی، فایده‌های علمی، فایده‌های معنوی و فایده‌های متعددی که مثلا فرض کنید که باعث پاک شدن گناهان میشه. آقا امیرالمومنین اسلام فرمودن الحمدلله الذی جعل تمحیص ذنوب شیعتنا بالبلا فی الدنیا. باید حمد خدا رو به جا آورد، باید شکر کرد برای خدا که مریض میشه. چرا؟ چون این مریضی باعث میشه گناهانش رو هم دنیا پاک بشه، به اون طرف نیفته. الحمدلله امیرالمومنین فرمودن الحمدلله الذی جعل تمحیص پاک کردن تمحیص ذنوب شیعتنا بالبلا فی الدنیا. این بیماری، این مرگ میر، این نمیدونه هر چی حالش بشه شر، این گناهانش پاک میکنه. این باعث تضرع میشه، باعث ترفیع درجه میشه، باعث میشه آب دیده بشه. اگه این دفاع مقدس نبود ما کجا بودیم الان؟ سیم خاردار نداشتیم، اسلحه ما از آمریکا می اومد. یعنی خود این دفاع مقدس، همین جنگ که حالا جنگ گفتیم بعد دیگه جنگ شره، فایده هایی که داشت، یکی از فایده هاش اینه که یه قدرتی شدیم که دیگه هیچ کس جرئت نمیکنه که شیاطینی که بس کنم که یک لحظه نمیتونم ما رو تحمل کنم الان جرئت نمیکنم. اینا نتیجه همین گرفتاری. مثلا رشد و بلوغ و کمال و بزرگی به بزرگی رسیدن از دل سختی و مشقت و اینا انگار البلاء للولا. آره. کاظم فرمودن که المؤمن، یا امام صادق از این دو بزرگوار، المؤمن منزلت کفته المیزان کل ما زید فی ایمانه زید فی بلاه. مؤمن به منزله دو کفه ترازوست، هرچی ایمانش بیشتر بشه این گرفتاریاش بیشتر میشه تا بیشتر رشد کنه، هی بره بالاتر، هی بالاتر و بالاتر. چون خیلی از چیزها اونایی که از کنم که این گرفتاری‌ها رو ندارن در واقع از خیلی از کمال‌ها محروم خواهند شد.
پس این حرف درستیه که هر که در این بزم مقرب تر است جام بلا بیشترش. ولی یاران حق همیشه ولیت کشیدن، هم بیشتر عنایت و هم بیشتر عنا یعنی رنج. ناز پرورد تنعم نبرد راه به عشق، عاشقی شیوه رندان بلاکش باشه. خب خیلی ممنونم، دست شما درد نکنه. ما وقت برنامه‌مون اینجا تمام شد، ولی فکر میکنم بحثون همچنان ادامه داره، پیرامون همین شرور و بدی ها. اوامری ندارین؟ زنده باشین، محتاجیم به دعاتون. خیلی ممنونم که برنامه خودتون رو تا پایان تماشا کردین. انشالله این بحث رو به شرط توفیق و حیات هفته آینده ادامه خواهیم داد. شبها و روزهای ماه رجب و مرجب روزه میگیرین، افطار میکنین، استغفار میکنین، دعا میکنین، مناجات میخونین، زیارت میرین، نمیدونم هر کار خوبی که میکنین اون بغل مغلا ما هم یادتون باشه نفسی هم برای ما بزنین. اهالی یاد خدا، دوستان من پشت صحنه زحمت میکشن بیشتر از من، دعامون بکنید، راه دوری نمیره. التماس دعا. یا حق. خداحافظ.